برادرها خانوما، شاید اون وقت ما نباشیم، شماها نبادا تو دوره عمرتون به ارتباطتون با ابی عبدالله ضربه بخوره، نبادا گریتون خشک بشه، نبادا از این مجالس ببرین. موسی در کوه طور بود، داستان کربلا رو برای موسی گفت خود خدا. و موسی میان قرن به قرن این مردم جلسه تشکیل میدن، پول خرج میکنن، کمک میکنن، از صبح زود بیدارن. مجلس برای چی تشکیل میدن؟ خطاب رسید، من ارزش‌ها و فضائل گریه بر ابی عبدالله رو برات میگم که بدونی اون مجالس چقدر قیمت. گفت خدایا ممکنه منو تا بعد عاشورا زنده نگه داری، منم برم تو این جلسه ها گریه کنم. گریه بر حسین، بودن با حسین، کمک به ابی عبدالله به هر شکل. خدا میدونه چقدر